تیتر اول امشب: 11 روز مانده به پایان ریاست جمهوری ترامپ، مجلس نمایندگان آمریکا به دنبال استیضاح دوباره او. بحران سیاسی بی‌سابقه در ایالات متحده جهان را شوکه کرده. واکنش‌های گسترده به نقش توییتر در تحولات سیاسی، از بسته شدن حساب دونالد ترامپ تا حذف پست رهبر جمهوری اسلامی. بحث داغ آزادی بیان و سانسور در دوران جدید شبکه‌های اجتماعی و واکنش‌ها به ادعاهای عجیب رهبر جمهوری اسلامی. علی خامنه‌ای واردات واکسن‌های آمریکایی و بریتانیایی را به ایران ممنوع اعلام کرده. عفو بین‌الملل میگوید او با جان میلیون‌ها نفر بازی می‌کند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. رئیس مجلس نمایندگان آمریکا به ترامپ هشدار داده یا استعفا کنه یا استیضاح میشه. مخالفان ترامپ همه گزینه‌ها از جمله فعال کردن متمم 25 قانون اساسی رو در دست بررسی دارن. فقط 11 روز تا پایان دوره ریاست جمهوری ترامپ باقی مونده، ولی نگرانی‌های جدی درباره انتقال مسالمت‌آمیز قدرت هنوز پابرجاست. ایالات متحده یکی از عجیب‌ترین بحران‌های سیاسی تاریخ معاصرش رو تجربه می‌کنه. من هم مثل رهبر دموکرات‌های سنا از مایک پنس میخوام فوراً این رئیس جمهور رو با استناد به متمم 25 برکنار کنه. اگر معاون رئیس جمهور و کابینه دولت اقدامی نکنند، ممکنه کنگره از قدرتش برای استیضاح او استفاده کنه. نانسی پلوسی بود رئیس مجلس نمایندگان. بسیاری نگرانند در روزهای نزدیک به مراسم تحلیف یا حتی در خود روز تحلیف پایتخت آمریکا دوباره صحنه درگیری و خشونت بشه. در طول نیم ساعت آینده به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه اجازه بدید بریم به واشنگتن دی سی، پایتخت آمریکا. همکارم آرش علایی با ماست. آرش، تحولات بسیار زیاد هست در پایتخت آمریکا. یک خلاصه از همه آنچه که در 24 ساعت گذشته رو به ما بگو. صفحه تلویزیونیتون اگه به 2 تقسیم کنید، یه نیمش دموکرات‌ها باشه، یه نیمش جمهوری‌خواها، و صحنه رو شما اون وقت بتونید ریپلی کنید، بذارید پخش بشه تو این دو تا تصویر کاملا متفاوت از آمریکا می‌بینید. در یک تصویر دموکرات‌ها رو می‌بینید که الان تمام نیروهای خودشون رو دارن بسیج می‌کنن بر علیه ترامپ، بر علیه طرفداران ترامپ. اکانت توییتریشو مسدود می‌کنن. 60,000 طرفدار ترامپ هم در توییتر اکانتشون مسدود شده. حتی نماینده های مجلسی که امضا کرده بودن، 140 نفری که گفته بودن که در واقع تایید نمی‌کنن آقای بایدن رو به عنوان رئیس جمهور، الان شاهد این هستن که فشارهای زیادی روشون داره وارد میشه. آقای جاش هاولی نماینده مجلس جمهوری‌خواه خبر داده که تمام انتشاراتی که قرار بوده کتاب ایشون رو چاپ کنن، از انتشار کتاب ایشون سر باز زدن و گفتن که حاضر نیستن هم چی کاری بکنن. بعضی از طرفداران ترامپ دارن گزارش میدن که روی اینترنت مورد تعقیب قرار میگیرن و حتی کمپانیاشون اومدن سراغشون که بخوان از کار اخراجشون بکنن. این یک طرف داستان است. طرف دیگر رو شما وقتی میبینید جمهوری خواها تا حدودی سردرگمی در اونها وجود داره. بخشش به خاطر این هست که بخشی از بدنه جمهوری خواهان آقای ترامپ رو سرزنش میکنه به خاطر از دست دادن 2 کرسی مجلس سنا در ایالت جورجیا، ولی اون ور طرفداران 2 آتشه آقای ترامپ یا اون گروهی که به اسم Make America Great Again یا ماگا شناخته میشن، بعد از اینکه آقای دونالد ترامپ روز چهارشنبه یک ویدیو کوتاهی منتشر کرد و در اون به طور تلویحی گفت که روند انتقال قدرت در آمریکا صورت خواهد گرفت و رئیس جمهور جدید خواهد اومد، ایشون رو متهم کردن به خیانت. یعنی طرفداران خود ترامپ رو متهم کردن به خیانت و اینکه واپس داده جلوی جو بایدن و قبول کرده که دموکرات‌ها بیان و این انتخاباتی که به زعم اونها با تقلب به دست اومده رو به بایدن 2 دستی تقدیم کنه. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از لندن به ما پیوسته. آقای آرامش، به نظر میاد که بعد از حادثه یورش به کنگره آمریکا یک خط قرمزی برای بسیاری از جمهوری‌خواهانی که حتی طرفدار آقای ترامپ هم بودن رد شده. مثلا من دیروز دیدم که سناتور تد کروز از ایالت تگزاس که یکی از حامیان خیلی مهم آقای ترامپ بوده هم در واقع حرفای او رو تقبیح میکنه. الان حرف جدی هست در مجلس نمایندگان و همینطور سنا که رئیس جمهور آمریکا رو استیضاح بکنن. حرف از استفاده از متمم 25 هست و حرف از این هستش که خود رئیس جمهوری استعفا بکنه. فکر میکنید کدومی که از این گزینه‌ها عملی هست و آیا در این فرصت کوتاه باقی مانده اصلا شدنی هست یا نه؟
شدنی هست. شما میتونید بدون مناظره بیایید و اون طرح استیضاح رو به رأی بگذارید. رأیش آراش در مجلس نمایندگان هست، ولی خب ایشون میشه اولین رئیس جمهوری که 2 بار موفق استیضاح شده. ولی خب میدونید که استیضاح کافی نیست. در ایالات متحده ما یک استیضاح داریم که در مجلس نمایندگان با رأی اکثریت برگزار میشه. قسمت دوم محکومیت و خلأیت ده که 2/3 از نمایندگان مجلس سنا باید اون رو به رأی بگذارن. دفعه پیش خب این رأی نیاورد. این دفعه بعید میدونم 2/3 یعنی 66 نفر از 100 نفر در مجلس سنا بخوان آقای ترامپ رو خلأیت بکنن. ولی شدنی هست. از لحاظ سیاسی اما آوردن و اعمال متمم 25 قانون اساسی که عملا میگوید اکثریتی از کابینه منصوب به خود رئیس جمهور بیایند و او رو خلأیت بکنن و معاون رئیس جمهور یا هر کسی که بر اساس قانون اساسی اگر گیریم معاون رئیس جمهور وجود نداشت رئیس مجلس نمایندگان او بشود رئیس جمهور. اون هم بعید میبینم که آقای پنس بعد از حتی با اینکه آقای ترامپ به خاطر انجام وظیفه قانونی خودش آقای پنس مورد حمله قرار گرفت این کارو بکنه. ولی از لحاظ قانونی اون چیزی که مشخص هست این هستش که این کار انجام شدنی است. سوال اینجاست که آیا خود آقای ترامپ ممکنه بخواد استعفا بده یا نه. الان هم بحث بسیاری هست در مورد قدرت عفو ایشون که آیا خودش میتونه خودش رو عفو بکنه یا اینکه میتواند به فرزندان یا خانواده خودش یا اطرافیانش عفو بده به دلایل مختلف. یکیشون هم از این بحث‌های فدرال ماده یعنی فصل 115 ماده 18 قانون فدرال هست در مورد فتنه، اعمال براندازی حکومت مشروع و اعمالی که منجر به خشونت میشن که اینها هم در قانون ایالات متحده بعضی‌ها به شدت میگویند به خصوص نمایندگان مجلس نمایندگان دموکرات و بسیاری از دادستانان میگویند که یک همچین عملی انجام شده. ولی بعد ببینیم چه خواهد شد. اما از لحاظ یک بحث تئوریش هست. بله یک روز هم میشه که رئیس جمهور استیضاح کرد. بحث دیگرش اینه که 10 روز ایشون در قدرت باقی مونده یا 11 روز آیا خطر آنچنان هست که ایشون باید خلأیت بشه. بعضیا میگن نه تنها خطر خشونت داخلی و خطر دوباره اعمال نامعقول و کاملا غیر متوازن و متعارف از آقای ترامپ میشه، به اضافه اینکه ایشون ممکنه خطر خارجی هم داشته باشه به خاطر اینکه خب فرمانده کل قوای بزرگترین و قدرتمندترین ارتشی که تاریخ داره به خودش دیده. آزمونی مهم هست برای قانون اساسی آمریکا. ممنونم از شما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ما. چهارشنبه درست وقتی اعضای کنگره در حال شمارش آرا برای اعلام رسمی رئیس جمهوری بعدی آمریکا بودند، طرفداران ترامپ به ساختمان کنگره حمله کردند و وارد این کاخ شدند. اما چطور کار به اینجا رسید؟ بذارید یک مرور کوتاهی بکنیم تا برسیم به نقطه‌ای که الان هستیم. 3 نوامبر 2020 انتخابات ریاست جمهوری آمریکا برگزار شد. ایالت‌ها یکی بعد از دیگری آبی و قرمز شدند. اما آریزونا که آبی شد، امید تیم بایدن برای پیروزی قوت گرفت. 4 نوامبر که اوضاع باب میل جمهوری خواها پیش نمیرفت، ترامپ گفت که انتخابات رو برده و شمارش آرا باید متوقف بشه و قضیه رو به دیوان عالی میکشونه. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. درست بعد از ظهر همین روز هم کارزار ترامپ در میشیگان دادخواستی رو ارائه داد تا از خوندن آرا جلوگیری کنن. همینطور درخواست دادن آرای ویسکانسین دوباره شمرده بشه و البته شکایت در جورجیا و پنسیلوانیا رو هم باید به اینها اضافه کرد. ماجرا اما همینجا تموم نمیشه و طرفداران ترامپ در ایالت آریزونا هم دست به اعتراض میزنن. هنوز هیچی قطعی نبود. بایدن همه رو به آرامش دعوت کرد و ترامپ کماکان داشت به نتایج انتخابات اعتراض میکرد و بالاخره در روز 7 نوامبر رودی جولیانی وکیل شخصی دونالد ترامپ در یک نشست خبری درباره چالش‌های حقوقی کارزار ترامپ صحبت کرد. اما دقایقی بعد از شروع سخنرانی جولیانی، برد بایدن در پنسیلوانیا هم اعلام شد. همون روز ترامپ یک بیانیه میده و میگه خیلی مونده تا انتخابات تموم بشه و در ادامه طرفداران ترامپ هم دست به تظاهرات میزنن. دادگاه‌های ایالتی یکی بعد از دیگری ادعای تقلب در انتخابات رو رد می‌کنند. ترامپ اما در توییترش چند بار خودش رو برنده انتخابات اعلام کرد. با گذشت 2 ماه از انتخابات، حتی مقامات عالی انتخاباتی هم هر نوع تقلب رو در این دوره رد کردند تا کار به چهارشنبه هفته پیش کشید. همه چیز خیلی زود شروع شد. ساعت 6:30 صبح گروه بزرگی از طرفداران ترامپ از شب غرب جمع شده بودند تا خودشون رو برای یک راهپیمایی در قسمت جنوبی کاخ سفید آماده کنند. این در واقع لبیکی به توییت دونالد ترامپ بود. توییتی که توش گفته بود اعتراض بزرگ در واشنگتن 6 ژانویه، اونجا باشید، جنگی و ماجراجو.
دونالد ترامپ حدود ساعت 11:50 صبح شروع به سخنرانی میکنه و خطاب به طرفدارانش میگه که ما به سمت کاخ کنگره حرکت میکنیم و من هم همراهیتون خواهم کرد. اگر یادتون باشه به همین دلیل اون روز اتفاقا همین برنامه تیتر اول رو 1 ساعت بیشتر از زمان عادی ادامه دادیم. بعد از سخنرانی ترامپ طرفدارانش به سمت کنگره پیش میرن، وارد کاخ کنگره شدن که نتیجه شوک جهانیان و 5 کشته بود. حالا خیلی از مقامات آمریکایی ترامپ رو مقصر میدونن. ساغر کسرایی بنیانگذار کمپین ایرانیان برای ترامپ از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. خانم کسرایی، شما یکی از کسانی بودید که در این راهپیمایی شرکت کردید و به کنگره رفتید. آیا پشیمان هستید از کاری که کردید؟ من برای چی باید پشیمون باشم؟ ما ایرانی آمریکاییایی که حضور داشتیم توی اون فراخوان به آقای ترامپ رای داده بودیم و من خودم موضع خودم خیلی مشخص هست که یه سری تقلب‌ها شده و حتی یک سری سیاستمدارهای آمریکایی هم این حسو می‌کردن و این دلیل نمیشه که ما هیچ حرکتی نکنیم. اما اینکه الان توی دادگاه ایالتی، در دادگاه فدرال و حتی تا دیوان عالی ایالات متحده، سوال من از شما این هستش که به هر حال گروهی از کسانی که شما همراهشون بودید وارد صحن مجلس نمایندگان و سنا شدن، آیا شما از این اقدام هم دفاع می‌کنید؟ نه خیر، ببینید یک سری آدما از این تجمع سوء استفاده کردن و متاسفانه الان این شده تنها موضعی که تمام رسانه ها دارن میگیرن و این یک دروغیه. یک سری آدما متاسفانه از این تجمع سوء استفاده کردن. ماهایی که اونجا حضور داشتیم به هیچ عنوان طرفدار خشونت نبودیم و نیستیم و من توی اون برنامه حضور داشتم. فردا جان، پرزیدنت ترامپ به هیچ عنوان تحریک خشونت نکرد و موضعش هم بود این که بریم به سمت کنگره و صداتون رو بشنون با صلح. ببینید تظاهرات یک حقیه توی قانون اساسی آمریکا هست. خب حتی اگر یادتون باشه تابستون به بهونه کشته شدن جورج فلوید بسیار شهرهای مختلف تو آمریکا تظاهرات شد، خشونت‌های بسیار زیادی دیدیم، ولی اون موقع اون موضع‌ها خیلی متفاوت بود. ولی به کنگره ایالات متحده آمریکا که یورش نبرده بودند. همون جوری که گفتم همون موقع سوء استفاده شد، خشونت شد توی شهرهای زیادی توی ایالت‌های مختلف تو آمریکا. متاسفم، من به هیچ عنوان طرفدار خشونت نیستم و اون حرکتی که یه سری از طرفدارای ترامپ عمل کردن واقعا ضایع بود و من اصلاً به هیچ عنوان معتقد نیستم که از تظاهرات سوء استفاده بکنیم، خشونت بشه. خیلی کوتاه اگر بفرمایید الان به نظرتون رئیس جمهوری آمریکا باید چه بکنه؟ طبق قانون اساسی خیلی آروم باید گذر به ریاست جمهوری بعدی آقای بایدن باید پیش بره، همونطور که ایشون گفتن توی سخنرانیشون. ممنونم از شما. ساغر کسرایی بنیانگذار کمپین ایرانیان برای ترامپ از واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا با ما. شبکه اجتماعی توییتر حساب کاربری دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا رو برای همیشه مسدود کرده. توییتر گفته بعد از بررسی دقیق توییت‌های اخیر ترامپ به دلیل خطر تحریک بیشتر به خشونت چنین تصمیمی گرفته. پسر ترامپ نوشته که چطوره که آیت الله خامنه‌ای و بسیاری از رژیم‌های دیکتاتوری میتونن بدون هیچ مشکلی توییت کنن اما حساب رئیس جمهوری آمریکا بسته میشه. توییتر در همین روز ادعای رهبر جمهوری اسلامی ایران درباره واکسن‌های کرونا ساخت آمریکا و بریتانیا رو هم حذف کرد. مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از شهر نیویورک در آمریکا به ما پیوسته. خانم علی نژاد، شما خیلی پیشتر از اینها طرفدار این بودید که باید حساب کاربری بعضی از مقامات جمهوری اسلامی مثل رهبر ایران بسته بشه. هستند کسانی که میگن به هر حال این یک پلتفرمی هست که ما میخوایم صدای همگان رو از جمله مخالفانمون رو بشنویم. توجیه شما چه است برای دفاع از بسته شدن حساب رهبران جاهای مثل جمهوری اسلامی؟ به نظر من این یک خطای بزرگه که ما بگیم به عنوان فعال حقوق بشر، به عنوان فعال رسانه‌ای بگیم که به نام آزادی بیان خامنه‌ای و فرماندهان سپاه که بزرگترین دشمنان آزادی بیان هستن باید در توییتر حضور پیدا بکنن. بله درست میگیم. من آبان در واقع خونین، زمانی که 1500 نفر در ایران کشته شدن، زمانی که 7000 نفر زندانی شدن به خاطر اعتراض مسالمت آمیزشون، زمانی که جمهوری اسلامی اینترنت رو بست، درخواست
رسمی دادن به توییتر که باید خامنه‌ای رو اخراج بکنن. 2 دلیل دارم. دلیل اول، خامنه‌ای توییتر رو برای 80 میلیون ایرانی فیلتر کرده. پس چرا کمپانی توییتر او رو اخراج نمیکنه از همون پلتفرمی که داره اطلاعات غلط به دنیا میده؟ دلیل دوم، چنین اقداماتی ممکنه ما رو در واقع یعنی توییتر رو به همون سطح آیت الله خامنه‌ای برسونه؟ یعنی یک رفتار زشت رو با یک رفتار زشت دیگر باید توییتر قانونش منع جواب سوال شما رو دارم میدم. توییتر قانونش منع خشونته. برید صفحه توییتر خامنه‌ای رو نگاه بکنید، سرشار از تهدید، سرشار از تشویق به خشونته. علیه مردم خودش فرمان قتل میده، فرمان کشتار میده، فرمان اعدام، فرمان بسته شدن روزنامه‌ها رو میده. یعنی از پلتفرم توییتر استفاده میکنه برای ترویج خشونت و حذف شدن کشور اسرائیل رو میده. بنابراین وقتی که یک پلتفرمی ازش استفاده ابزاری میشه برای ترویج خشونت، معلومه که اون خشونت طلب جاش تو دادگاه بین‌المللی، نه در شبکه‌های اجتماعی. شما همین الان نگاه بکنید، رئیس جمهور آمریکا رو ساسپند کردن. آیا این احمقانه نیست که یک دیکتاتوری که دستور قتل همجنسگراها رو میده، دستور قتل ندا آقا سلطان رو در 29 خرداد خونین سال 88 آقای خامنه‌ای داده؟ شما چطور میتونید دفاع بکنید به اینکه آیا توییتر اگر خامنه‌ای رو حذف کنه کار زشته؟ نه خیر، کار زشت نیست. این به نام آزادی بیان و یک رفتار صلح‌آمیز دیکتاتوری که 80 میلیون ایرانی رو اجازه نمیده که شخص اول کشور رو نقد بکنه باید انداختش بیرون. مهمتر از همه، همین الان نگاه بکنید، از فاکس نیوز گرفته تا CNN دارن ترامپ رو نقد میکنن. درسته؟ ولی در ایران بر اساس قانون نقد به خامنه‌ای 2 سال زندان داره. در ایران هیچ تلویزیونی نمیتونه خامنه‌ای رو نقد بکنه. چرا باید خامنه‌ای از آزادی بیان غرب استفاده بکنه برای دعوت کردن و در واقع تشویق فرماندهان سپاه و آتش به اختیاران که مردمشون رو سرکوب بکنن؟ خانم علی نژاد، یه سوال تاکتیکی میخوام ازتون بپرسم. همین آیت الله خامنه‌ای مثلا در اینستاگرام و توییتر و جای دیگر شبکه‌های اجتماعی داره و موقعی که مطلبی منتشر میکنه کسانی مثل شما و دیگران میتونن برن و زیرش بالاخره نقد بکنن، صداشون رو شاید به یه شکلی برسونن که آقا ما با حرفایی که میزنیم موافق نیستیم. مثلا رهبر کره شمالی توییتر نداره و کسی هم نمیتونه واکنشی نشون بده. از نظر تاکتیکی فکر نمی‌کنید اینکه حضور داشته باشن در شبکه‌های اجتماعی میتونه فرصتی بده به مخالفانشون که منعکس بکنن نظرشون رو؟ نه، از نظر تاکتیکی هم این غلطه. فرداد عزیز، شما دارید میگید توییت بکنه خامنه‌ای، ما میریم زیرش نقد بکنیم. بحث توییت نیست. خامنه‌ای فرمان قتل میده. بر اساس قانون جمهوری اسلامی نیمی از جمعیت کشور از دیدگاه خامنه‌ای اصلا آدم نیستن. من از دیدگاه خامنه‌ای اصلا آدم نیستم چون زنم. بعد بگیم نه خوبه که خامنه‌ای بیاد من نقدش بکنم. نه خیر، کسی که هویت من، موجودیت من و اساساً وجود من در کشور من رو به رسمیت نمیشناسه، اگر بهایی باشم به قتل میرسونه، اگر من کرد باشم به قتل میرسونه، اگر زن باشم حتما منو شلاق میزنه، اگر ورزشکار معترض باشم اعدامم میکنه، جاش تو توییتر این نیست که من دلخوش باشم شما دلخوش باشین که خب میریم به لحاظ تاکتیکی نقدش میکنیم. نه خیر، ما فعالان حقوق بشر و فعالان رسانه باید متحد بشیم، با صدای بلند جامعه جهانی رو دعوت بکنیم، بگیم شما باید خامنه‌ای رو حذف بکنید. من یادم زمانی که این کمپین رو انداختم، از گری کاسپاروف بگی تا جک تپر تا مارتا مککالن تو فاکس نیوز تو CNN همه حمایت کردن، بجز فعالان شناخته شده‌ای که در رسانه‌های فارسی زبان میرفتن میگفتن نه این آزادی بیان رو مخدوش میکنه. کدوم آزادی بیان؟ اگر شما هم متحد بودین، توییتر شرم میکرد که خامنه‌ای وجود داشته باشه 3 روز اینترنت رو به روی مردم ببنده و قتل عام بکنه. از کوتاهی ماست که دیوار بلنده. ممنونم از شما. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار فعال سیاسی از نیویورک با ما. عفو بین‌الملل تصمیم رهبر جمهوری اسلامی برای ممنوع کردن واردات واکسن‌های آمریکایی و بریتانیایی رو نادیده انگاشتن حق حیات و حق سلامت دونسته و گفته علی خامنه‌ای در حال بازی با جان میلیون‌ها انسانه. آقای خامنه‌ای دیروز گفته بود به واکسن‌های آمریکایی و انگلیسی و فرانسوی اعتمادی نداره. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر در آکسفورد به ما پیوسته. آقای غفاری، واقعا یعنی سخنان رهبر ایران از نظر علمی وقتی آدم نگاه میکنه واقعا هاج و واج میمونه که چه پاسخی باید بهش داد، چه باید گفت واقعا؟ من جوابی ندارم، جواب خوبی ندارم متاسفانه برای این. تنها چیزی که میتونم به شما بگم این هستش که بنا به همین آخرین آماری رسمی سایت بلومبرگ ما امروز داریم با هم صحبت میکنیم، 18 میلیون نفر در سراسر دنیا این واکسن های تایید شده رو زدن. فقط 7 میلیونشون آمریکایی هستن. این واکسن ها آزمون هاشون رو پس دادن. از مهمترین و معتبرترین نهادهای بین المللی از سازمان داروغذای آمریکا، کانادا،
بریتانیا و اتحادیه اروپا و کشورهای دیگه دارن این واکسن رو مصرف میکنن. منفعتی که داره بسیار بسیار بیشتر هست از ریسکی که برای عوارض جانبی داره برای مردم و ما داریم میپذیریم هر روزی که این پروسه واکسیناسیون برای مردم به تعویق بیفته مرگ قابل اجتناب بسیاری از هموطنانمون رو در ایران شاهد خواهیم بود به خاطر این سیاست. ممنونم از شما ماهان غفاری از آکسفورد با ما. هوای تهران و چند کناشهر دیگه ایران حدود 2 هفته است که از نظر میزان آلودگی ناسالم اعلام شده. امروز خبر رسید که هوای تمام مناطق تهران باز هم در حال ورود به مرحله قرمز و فردا ادارات عراق و 2 شهر دیگه در استان مرکزی هم به دلیل آلودگی شدید هوا تعطیل شدند. آلودگی هوا یکی از عوامل اصلی مرگ و میر در کلانشهرهای ایرانه. این وضعیت هوای تهران امروزه. میزان آلودگی هوا اونقدر زیاده که در روزهای گذشته در تهران وضعیت قرمز اعلام شده. در چند شهر بزرگ دیگه هم مثل اهواز و آبادان وضعیت همینه، اما در اصفهان به مرز خطرناک رسیده. محو شدن کامل برج میلاد، انقدر که آلودگی هوای تهران زیاد شده. ما تو این وضعیت داریم زندگی می‌کنیم. مدیرعامل شرکت کنترل کیفیت هوای تهران حسین شهیدزاده میگه روزی 11 نفر در تهران به خاطر آلودگی هوا دچار مرگ زودرس میشن و سالانه 12,000 مرگ در ایران هم به آلودگی هوا مربوطه، یعنی روزی 32 نفر. آلودگی هوا در تهران و کنارشهرها سالهاست که بلای جون مردم شده، اما حالا یک مقصر تازه هم به مجموع عواملی مثل کارخونه‌ها و خودروها و ترافیک و بافت شهری اضافه شده و اون هم استفاده از سوخت مازوته. سوخت مازوت یا همون نفت کوره آلوده کننده ترین سوخت فسیلیه و معمولا برای کشتی‌های باری استفاده میشه. اما از پارسال سازمان بین‌المللی کشتیرانی استفاده از سوخت مازوت ایران رو ممنوع کرده، چون 3 تا 3.5 برابر بیشتر از حد مجاز مواد سمی و گوگرد داره. بعد از اعتراض محیط زیست، حالا وزیر نفت ایران میگه چون با کمبود سوخت و گاز طبیعی روبرو شدیم، چاره‌ای جز استفاده از سوخت مازوت برای نیروگاه‌ها نداریم. اون جایی که لازمه چاره نیست دیگه کاری نمیتونیم بکنیم جز اینکه باید مازوت مصرف بشه. اما هنوز نیروگاه‌ها با مشکل روبرو هستند. در بعضی از شهرهای بزرگ و تهران برق برای چند ساعت در روز قطع میشه. همونجور که در این نمودار میبینید میزان ذخیره نیروگاه‌ها در بعضی از روزها به 0 میرسه، مثل 13 دی ماه. استفاده از مازوت برای سوخت نیروگاه‌های برق باعث انتشار مواد سمی در هوا میشه که برای همه به خصوص افرادی که دچار بیماری‌های قلبی و تنفسی هستند بسیار خطرناکه. نامدار بقایی یزدی، استاد دانشگاه وستمینستر در زمینه زیست فناوری و محیط زیست از لندن به ما پیوسته. آقای بقایی یزدی، چه هست این خطرات مازوت برای افراد عادی و به خصوص کسانی که مشکلات تنفسی دارن؟ سپاسگزار آقای فرزاد. ببینید این مازوت خب همونطور که خودتون در گزارشتون گفتید یکی از کثیف‌ترین نوع‌های سوخت‌های فسیلی هست، یعنی اون چه هستش که باقی مونده برج تقطیر هست در پالایشگاه و واقعا بسیار غلیظ هست، ویسکاسیتیش خیلی زیاده و بالاست و وقتی که سوخته میشه این موارد مقادیر زیادی گوگرد، اکسیدهای گوگرد و مواد حتی سرطانزا میتونه تولید بکنه. این اکسیدهای گوگرد که پخش میشن چون متاسفانه آلودگی هوای ایران شامل ریزگردها هستش، در حقیقت ذراتی که 2.5 میکرون قطرشون هست و اینها میتونن به مقادیر زیادی وارد اتمسفر و وارد هوا بشن و در نتیجه وقتی که باران میاد یا در هوای کمی مرطوب اگر باشه این به راحتی حل میشه این اکسیدهای گوگرد و وقتی که وارد ریه انسان میشه میتونه خیلی ناراحتی‌های شدیدی تولید بکنه. در گزارشتون برج میلاد رو نشون دادید. من فامیلم هستن که 100 متری برج میلاد زندگی میکنن در تهران و گاهی اوقات میگن مثل فقط یک تیر چراغ برق کوچیک دیده میشه این برج، یعنی اینقدر آلودگی بالاست و مجبورن تمام در و پنجره ها رو ببندن، حتی دستمال و پارچه بکنن در سوراخ‌های پنجره ها که هیچ گونه هوایی وارد محوطه ساختمان نشه، چون میتونه ریه ها رو بسوزونه و ناراحت بکنه. اینقدر شدید هست. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، اونطوری که من متوجه شدم همه این مازوت ها هم یکسان نیستن، ظاهرا اونی که در ایران استفاده میشه کیفیت پایینتری داره.
درسته، بله. برای اینکه مازوت رو میتونید شما هنوز تخدیر بیشتری بکنید، گازوئیل ازش به دست بیارید و مواد دیگه که میتونه سالمترش بکنه، ولی متاسفانه در ایران این امکان وجود نداره برای استهلاک بزرگی که در پالایشگاه‌های ایران پیش اومد. ممنونم از شما. نامدار بقایی یزدی، استاد دانشگاه وستمینستر از لندن با ما. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید با زیرنویس فارسی در یوتیوب هم دنبال بکنید. تا فردا و برنامه دیگه، بدرود.